سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگه دارید من رو میبینید از علاقه‌مندان به شعر هستید. پس میریم سراغ ادامه شاهنامه فردوسی با قسمت 7. خب رسیدیم به قسمت 7 شاهنامه فردوسی و اگر خاطرتون باشه در قسمت قبلی یعنی قسمت 6 فردوسی برای شما تبیین کرد که این قاعده شاهنامه سرایی یا خدای نامه سرایی اصلا از کجا شروع شده و اولین شاهنامه اثر کی بوده، که اونجا اشاره میکنه به ابومنصور معمری، وزیر حاکم وقت طوس. یعنی حاکم اون زمان، حاکم وقت طوس به وزیر خودش که ابومنصور معمری بوده دستور میده که بیا برو این داستان‌هایی که از دوران باستان ما، از دوران کهن ما نقل میشه و سر زبون‌ها هست، اینا رو همه رو جمع‌آوری کن، دسته‌بندی بکن و از توش یک کتاب مناسبی در بیار که این قابل اتکا باشه و بمونه برامون به عنوان تاریخ. اون میره و این کار رو میکنه و این رو منثور نگارش میکنه، یعنی به نثر نگارش میکنه، مثل داستان مینویسه. شعر نبوده، به نظم نبوده، منظوم نبوده. و خب عرض هم کردم خدمتون که خیلی بخش اندکیش باقی مونده، اون کتاب نابود میشه و حدوداً 10-15 صفحش در دسترس هست که اون 10-15 صفحش رو هم عرض کردم به لطف شاهنامه است که در دسترس هست، چون در ابتدا اون شاهنامه‌های فردوسی که به نسخ خطی بوده و می‌نوشتن، همیشه این 10-15 صفحه شاهنامه منصوری که باقی مونده رو هم به عنوان مقدمه در شاهنامه فردوسی نگارش می‌کردن و همین شاهنامه نویسی و این شاهنامه‌های خطی که ادامه پیدا کرد تا به امروز که چاپیاش در دسترس من و شما هست، همین شاهنامه فردوسی باعث شد که اون 10-15 صفحه ابومنصور هم بمونه، شاهنامه ابومنصوری هم بمونه. اما کماکان قبل از فردوسی شخص دیگری اقدام میکنه به این که این شاهنامه ابومنصوری رو منظومش بکنه و به شعر تبدیلش بکنه، از نثر در بیاره و به نظم برسونه، که کار شاعری به نام دقیقی بوده. در اینترنت هم سرچش بکنید پیداش میکنید. شاعری به نام دقیقی که در جوانی هم میمیره. اون موفق میشه حدود 1000 بیت رو سرایش بکنه، یعنی از شاهنامه ابومنصوری که به نثر بوده این رو میگیره و یک بخشیش رو به نظم در میاره، حدود 1000 بیتش رو به نظم سرایش میکنه، در قالب شعر در میاره و به دست غلام خودش کشته میشه. البته شک هست در این موضوع که آیا کسی که او رو به قتل رسونده غلامش بوده یا نه، اما بیشتر منابع تاریخی این رو ذکر میکنن که به دست غلام خودش کشته شده و دلیل‌های متعددی هم براش آوردن که متقن‌ترینش و قابل اتکاترینش این هست که او، یعنی خود دقیقی، تمایل عجیب و غریبی به دین زرتشتی داشت و اون زمان هم زمان حساسی بود، یک برهه حساسی بود و مسلمانان هم اون زمان خیلی متعصبانه رفتار می‌کردن. من جمله رو باید تصحیح بکنم، از همون زمان متاسفانه برخورد می‌کردن و می‌کنیم. بنده هم مسلمان به حساب میام و مسلمان هستم. بنابراین این یکی از دلایلی است که مطرح می‌کنن برای اینکه او توسط غلامش به قتل رسیده و دلایل زیادی هم هست که نشون میده دقیقی زرتشتی بوده یا علاقه شدیدی به زرتشتیگری داشته، به خاطر اینکه خود دقیقی راجع به خودش این مدلی شعر سروده که دقیقی 4 خصلت برگزیده: به گیتی از همه نیکی و زشتی، لب یاقوت رنگ و ناله چنگ، می خوش رنگ و دین زردهشتی. بنابراین خیلی به وضوح داره خودش میگه که زرتشتی هست، یا به عبارتی خیلی علاقه داره، علقه داره به زرتشت، به دین زرتشت، و این باعث ایجاد حساسیت در اون زمان میشه. از همه اینها که بگذریم، فردوسی در حدود 10 بیت راجع به دقیقی صحبت میکنه که این امانت دار بودن فردوسی رو نشون میده. حدود 10 بیت از دقیقی صحبت میکنه و اتفاقا همه اون 1000 بیت رو هم میگنجونه در شاهنامه با ذکر در حقیقت نام شاعر. حالا جلوتر بهش میرسیم، جایی که از دقیقی باشه خود فردوسی خیلی واضح گفته که این بخش رو دقیقی سروده. من حالا اونا رو تک به تک عرض میکنم خدمتتون سر جاش که برسیم. حدود 66,000 بیت هست که زیر 1000 بیتش رو دقیقی سروده بود که اونها رو هم در لابلای در حقیقت شاهنامه نگارش میکنه فردوسی.
و این نشون میده که او امانتدار هست و این یکی از دلایلی هست که شما میتونید به عنوان یک سند تاریخی در حقیقت تکیه بکنید به شاهنامه فردوسی، چون او از ریزترین مطالب هم نگذشته. یعنی ما الان فکر کنم 7 قسمت تفسیر کردیم و اومدیم جلو، هنوز به اولین داستان شاهنامه فردوسی نرسیدیم، یعنی هنوز به بخش تاریخی نرسیدیم، چون در کل این قسمت هایی که با هم تفسیر کردیم ریز به ریز از آفرینش انسان و آفرینش خرد صحبت کرد، از اینکه ابو منصوری یک شاهنامه رو به صورت منصور به نثر در آورد صحبت کرد. الان راجع به دقیقی صحبت میکنه، در پست بعدی دیگه راجع به خودش صحبت میکنه که خب من اومدم این 1000 بیتی که او سروده بود و کارش ناتمام مونده بود رو من ادامه بدم. یک دلیل دیگه هم بیان شده برای اینکه چرا فردوسی این 1000 بیت رو گنجونده در شاهنامه. بخش اعظمی از این 1000 بیت به در حقیقت ظهور زرتشت اشاره داره، این 1000 بیتی رو که دقیقی سروده و خیلی ها معتقد هستن که شاهنامه فردوسی و خود شخص فردوسی به این دلیل این 1000 بیت رو هم گنجونده در شاهنامه خودش و کامل کرده که مجبور نباشه بخش ظهور زرتشت رو هم خودش سرایش بکنه و به نظم در بیاره، چون این امر به بقیه و همون مسلمانان متعصب مجددا مشتبه میشد که پس فردوسی هم علاقه به دین زرتشت داره، نکنه زرتشتیه و سرنوشتش همینی میشد که سرنوشت دقیقی شد و خدای نکرده به قتل میرسید. بنابراین عده‌ای هم معتقد هستن که به این دلیل هست که 1000 بیت دقیقی رو داخل شاهنامه گنجونده و این 10 بیتی است که از دقیقی به میون آورده. گفتارن در داستان دقیقی شاعر: چو از دفتر این داستان ها بسی، همی خواند خواننده بر هر کسی. جهان دل نهاده بر این داستان، همی بخردان و همان راستان. جوانی بیامد گشاده زبان، سخن گفتنی خوب و طبعی روان. به شعر آرم این نامه را گفت من، از او شادمان شد دل انجمن. جوانیش را خوی بد یار بود، همه ساله با بد به پیکار بود. بر او تاختن کرد ناگاه مرگ، نهادش به سربر یکی تیره ترگ. بدان خوی بد جان شیرین بداد، نبود از جهان دلش یک روز شاد. یکایک از او بخت برگشته شد، به دست یکی بنده بر کشته شد. برفت او و این نامه ناگفته ماند، چنان بخت بیدار او خفته ماند. الهی عفو کن گناه ورا، بیفزای در حشر جاه ورا. این الهی عفو کن گناه ورا هم خونده شده که غلط هست. جلوتر بریم برای تفسیرش عرض میکنم خدمتتون چرا. بریم برگردیم تفسیرش میکنیم. خب تفسیرش بکنیم ببینیم که فردوسی در رابطه با دقیقی و مرگش چی داره برامون. در بیت 104 میگه چو از دفتر این داستانها بسی، همی خواند خواننده بر هر کسی. این چو که یعنی به سبب آنکه، از آن رو که. این دفتر هم اشاره داره به همون داستانهای قدیم، یعنی داستانهای دوران باستان که توی در حقیقت قسمت قبلی گفتم وقتی که ابو منصور میخواست این رو سرایش بکنه میرفت توی هر کوه و برزنی سراغ هر موبدی میرفت، سراغ حکما و حکیمان میرفت که ببینه که به چه ترتیب بوده این داستانهای باستانی که نقل شده، این حکیمان براش بیان بکنن که چی از گذشته میدونن و همینطور موبدان. و اینجا هم داره میگه این دفتر، یعنی این دفتری که از این شاهنامه ابو منصور معمری، این دفتری که گردآوری کرده بود و داستانهای گذشته رو بیان میکرد داخلش، همی خواند خواننده بر هر کسی. یعنی اونجا که راویان این حکایت‌های کهن از همان روزگاران دور این داستان‌ها رو بارها و بارها برای مردم بازگو کرده بودند و گفته بودند. در بیت 105 جهان دل نهاده بر این داستان، همان بخردان و همان راستان. جهان اینجا مردم جهان هست، مجازاً مردم ایران و ایرانیان. دل نهادن هم که یعنی شیفته شدن و علاقمند شدن.
و بخردان هم جمع در حقیقت خردمند هست، یعنی خردمندان و دانایان. داره میگه انقدر که این داستان‌ها بیان شده بود و سر هر کوی و برزنی همه این داستان‌ها رو میگفتن، همه مردم جهان از خردمندان گرفته تا حقیقت جویان، میگه جهان دل نهاده بر این داستان، همان بخردان و همان راستان. میگه همه مردم جهان از خردمندان گرفته تا اونهایی که دنبال حقیقت گذشته بودن به این داستان‌های شاهنامه علاقمند شدن و علاقه پیدا کرده بودن. در بیت 106 سر و کله دقیقی پیدا میشه و از ظهور دقیقی صحبت میکنه. میگه جوانی بیامد گشاده زبان، سخن گفتنی خوب و طبعی روان. این آمدن یعنی همون به پا خواستن و بلند شدن برای انجام کار. گشاده زبان یک صفت مرکب هست، وارد جزئیاتش نمیشیم. به معنای فصیح هست، کسی که فصیح صحبت میکنه و عملا سراینده خوبی هست و شاعر هست. طبع روان هم یعنی قریحه توانا برای سرودن شعر، یعنی کسی که برای سرودن شعر خیلی فکر نکنه و خیلی خودش رو به زحمت نندازه برای سرودنش، یعنی در ذاتش نهادینه شده باشه، در کنه و شالودش این مسئله بوده باشه. معمولا شاعرها اینطور هستن، برای سرودن شعر وقت زیادی رو صرف نمیکنن چون قریحه دارن، یعنی این در ذاتشون نهفته است و خیلی راحت این کار رو میکنن، به زحمت نمیافتن. اینجا هم داره میگه زمانی که این داستان‌ها دل همه رو برده بود و سر همه زبون‌ها افتاده بود، یهو جوانی بیامد گشاده زبان، شاعر جوانی که خیلی خوب داستان‌ها رو منظوم و به نظم در می آورد و می گفت، یعنی یک شاعر خوب سر کلش پیدا می شد و ذوق و قریحه خوبی هم داشت. این یهو به پا خواست و در بیت 107 اینجا میگه که وقتی به پا خواست، یعنی وقتی دقیقی به پا خواست و خودش رو نمایان کرد، گفت به شعر آرم این نامه را گفت من، از او شادمان شد دل انجمن. انجمن اینجا یعنی گروه مردم، همه مردم. و اینجا داره میگه که دقیقی بلند شد و به پا خواست و گفتش که به شعر آرم این نامه را، یعنی من این نامه رو، این شاهنامه ابومنصور که به نثر هست رو تبدیلش میکنم به شعر و منظومش میکنم، این شاهنامه منصور رو به نظم در میارم. از او شادمان شد دل انجمن، و از این تصمیمی که او گرفت برای اینکه این در حقیقت شاهنامه ابومنصور معمری رو به نظم در بیاره، همه خوشحال شدند و مردم استقبال کردند. در بیت 108 میگه جوانیش را خوی بد یار بود، همه ساله با بد به پیکار بود. جوانیش که یعنی دوران جوانی او، داره راجع به دقیقی صحبت میکنه. خوی به معنای خلق و عادت هست و به پیکار بودن هم به معنای در جنگ و نبرد بودن، یعنی مشغول ستیزه و جدال بودن. و این همه ساله هم که گفته باز قید مرکب هست، من وارد جزئیاتش نمیشم، یعنی همیشه، پیوسته، همواره، مدام. داره میگه جوانی او، این شاعر رو داره میگه، دقیقی رو میگه او در جوانی یک سری عادات و رفتار ناپسند داشت. این عادات و رفتار ناپسند همیشه همراه او بود. در جوانی خلق بدی داشته و همه ساله با بد به پیکار بود و میگه این دائما با این بدی درونش همواره در حال ستیزه کردن و جدال کردن بود برای اینکه شکستش بده. در حقیقت راجع به این مسئله اشاره شده در تاریخ هم که او یه مقداری ستیزه جو و بدخلق بوده و خب اینجا خیلی سربسته، چون نمیتونه خیلی راحت راجع به این موضوع صحبت بکنه، دلیل اینکه ممکنه به دست غلام خودش کشته شده باشه رو خلق بد او در جوانی میدونه، چون او هم در جوانی به قتل میرسه. در بیت 109 میگه بر او تاختن کرد ناگاه مرگ، نهادش به سربر یکی تیر ترگ. تاختن کردن، میگه بر او تاختن کرد. تاختن کردن به معنی هجوم آوردن و حمله بردن هستش و ترگ هم به معنی کلاه خود هستش. این کلاه فلزی که توی جنگ برای حفاظت از سر میپوشیدن به این میگن ترگ یا همون کلاه خود. و این تیر ترگ که نوشته یعنی یک در حقیقت کلاه خود سیاه، این استعاره هست، یعنی خاک گور. حالا عرض میکنم اینجا به مرگ
دقیقی داره اشاره میکنه که در جوانی توسط غلام خودش کشته میشه. حدوداً فکر می‌کنم در سال 365 یا 370 اگر اشتباه نکنم هجری قمری به دست غلامش کشته میشه. اینجا داره میگه ناگهان مرگ بر او حمله برد و از خاک گور بر سر او یک کلاه خود سیاه نشاند. بر او تاختن کرد ناگاه مرگ بدون خبر و نهادش به سربر یکی تیر ترگ. این مرگ بر سر او از خاک گور که سیاه هست یک کلاه خود سیاه گذاشت. در بیت بعدی هم اشاره میکنه به خلق و خوی او که در جوانی مقداری ستیزه جو بود. میگه بدان خوی بد جان شیرین بداد، نبود از جهان دلش یک روز شاد. اینجا دلش هست ولی به خاطر وزن شعر دلش باید خونده بشه. و جان شیرین، این داره میگه به خاطر این خوی بد جان شیرینش رو تقدیم کرد و رفت و جان عزیزش رو به خاطر سرشت و خصلت بدش و خلق و اخلاق بدش از دست داد، در حالی که نبود از جهان دلش یک روز شد. در حالی که اصلا دلش یک روز هم از روزگاری که داشت در جوانی شادمان نبوده. احتمالاً به خاطر همون خلق بدش بوده که میگه کلاً هیچ موقع کسی او رو شاد نمیدید و او شادمان نبود در زندگیش حتی یک روز و این خلق او باعث شده که احتمالاً غلامش او رو به قتل برسونه. در صورتی که اگه یه مقدار از بعد تاریخی به دقیقی نگاه بکنید میتونید دلایل دیگری رو برای قتل او متصور بشید و خب مسلماً ممکنه که خیلی راحت نتونه راجع به این مسئله فردوسی صحبت بکنه. برای همین هم راجع به دقیقی فقط در حد 10 بیت سروده که سربسته به شما بگه یک بخش 1000 بیتی از این شاهنامه کار اوست و قبل من او شروع کرده به سرودن این ماجرا و شاهنامه و خب کارش ناتموم موند، 1000 بیتش رو بیشتر نتونست ادامه بده و خب من به پا خواستم که این مسیر رو ادامه بدم و تکامل ببخشم. در بیت 111 هم اشاره مستقیم به این حادثه هم میکنه. میگه یکایک از او بخت برگشته شد، به دست یکی بنده بر کشته شد. یکایک که یعنی به معنی ناگهان و یکباره و سراسر. بخت برگشتن هم که یعنی وارون شدن بخت و کنایه از نگون بخت شدن و بدبخت شدن هست. بنده هم که به معنی خدمتکار هست، کلمه قدیمی هم هست. در پارسی باستان به بنده بندکا گفته میشد و در پهلوی ساسانی بندگ گفته میشد. یعنی از همون زمان از پارسی باستان این کلمه ادامه پیدا کرده و الان تبدیل به بنده شد. داره میگه ناگهان بدبختی به او رو کرد و بخت او یک سره به او پشت کرد و او نگونبخت شد و به دست یکی از غلامانش کشته شد. یکایک از او بخت برگشته شد، به دست یکی بنده بر کشته شد. یعنی به دست یکی از بندگانش و غلامانش کشته شد. در بیت 112 هم میگه برفت او و این نامه ناگفته ماند، چنان بخت بیدار او خفته ماند. این رفتن برفت که کنایه از مردن هست. نامه میگه برفت او و این نامه ناگفته ماند. این نامه یعنی همون شاهنامه. ناگفته موندن هم که یعنی ناتموم موند و نیمه کاره رها شد. بخت بیدار یعنی بخت خوش. اینجا چنان بخت بیدار او خفته ماند یعنی اون بخت خوشی داشت که داشت شاهنامه رو سرایش میکرد و این بخت خفته ماند و در خواب موند. بخت بیدار خفته موندن در حقیقت کنایه از نگون بخت شدن و واژگون شدن نیکبختیه. یعنی بخت خوش اگر واژگون بشه میشه بخت بد دیگه. بنابراین بخت بیدار او هم خفته شد. اون مرد، سرایش شاهنامه خسروان ناتمام موند و این بخت نیکی که داشت در جهت اینکه شروع کرده بود به سرودن شاهنامه هم فرو خفت، خوابید و نتونست سرودن شاهنامه رو به پایان ببره. و میرسیم به بیت آخر که میگه الهی عفو کن گناه ورا، بیفزای در حشر جاه ورا. این الهی که یعنی خدا یا بار خدا یا داره از خدا درخواست میکنه. عفو کن یا همون عفو کن. میرسیم به جایی که اینجا بحث زیاد هست و من با سند بهتون میگم که عفو کردن درست هست. ببینید امروز ما میگیم عفو کن. عفو کردن به معنای بخشیدن و گذشتن هست. اما اگر ما اینجا بخونیم الهی عفو کن گناه ورا، این وزن شعر رو به هم میریزه و غلط هست. هر جا این رو خوندن بلا شک غلط هست که عرض میکنم خدمتون. چرا؟ دلیل اول
اینکه وزن شعر به هم خواهد ریخت. دلیل دوم، اگر دقت بفرمایید فردوسی متولد ناحیه خراسان هست و همین امروز، یعنی در سال 2021 که همین الان دارم با شما صحبت میکنم، هنوز همین کلمه در خراسان کاربرد داره. یعنی به جای عفو کردن از عفو کردن یا عفو کردن استفاده میکنن. برای اینکه سند دقیق تری هم به شما بدم، ملک الشعراء بهار در دیوان قصایدش در صفحه 150 یک تصحیح بابت این کلمه ارائه کرده، برای اینکه شما بدونید عفو کردن یا عفو کردن هم درست هست، به خاطر اینکه در آن زمان از این کلمه استفاده می شده. و خب این رو باید در نظر بگیرید که شاعر معمولاً زمانی که در قافیه دچار اذیت میشه کلماتی رو بیان میکنه که به نحو دیگه‌ای خوانش بکنید که شعر درست از آب در بیاد همه قواعدش. مثلا مخور رو مجبور میشید مخر بخونید. اما اینجا در وسط مصرع این رو آورده و دلیلش فقط این نبوده که وزن به هم میریزه و از شما میخواسته این مدلی بخونیدش که وزن شعر درست باشه همه چیش. نه، دلیلش اینه که در آن زمان اصلا از این لغت استفاده میشده و عفو کن صحیح هست. ورا به معنای اورا، مخفف اورا هست یا مخفف ویرا هست. افزودن یعنی زیاد کردن. حشر به معنای رستاخیز و قیامت هست، یعنی روز قیامت. جاه هم به معنای مقام و منزلت هست. احتمال داره معرب و اعراب گذاری شده کلمه گاه باشه که در پهلوی ساسانی بوده. در اوستا هم گاتو به معنای مکان و تخت بوده و این اعراب گذاری شدهش احتمالاً رسیده و تبدیل به جاه شده به معنای مقام و منزلت. جاه افزودن یعنی مقام و مرتبه رو زیاد کردن و بالا بردن مقام و منزلت، بهتر کردن جایگاه و مرتبه. اینجا گفته بود که به خاطر خلق و خوی بدش جونش رو از دست داد و اینجا از خدا میخواد که گناهان اون رو ببخشه. الهی عفو کن گناه ورا، گناهان اون رو ببخش. و در روز رستاخیز هم بیفزای در حشر جاه ورا، این در روز رستاخیز هم به او کمک کن که مقام و منزلت بهتری داشته باشه و جای و جایگاهش بهتر از اون چیزی باشه که ممکنه به نظر ما بیاد. بریم برگردیم جملات آخر رو هم عرض میکنم خدمتتون. خب همونطور که دیدید شاهنامه گذشت اومد تازه رسیده به دست فردوسی. براتون توضیح داد که اول ابو منصور شروع کرد به نثر در آورد و داستانگونه این رو نوشت، بعد دقیقی شروع کرد میخواست این رو تبدیل به نظم و شعر بکنه که 1000 بیتش رو هم سرود ولی به دست غلامش بنا به دلایلی کشته شد و خب حالا رسیده دست فردوسی. در قسمت بعدی، قسمت 8 که هستم در خدمتتون، براتون توضیح میدم. همون بیت اولش دیگه اونجا میگه دیگه من ناامید شدم از این که دقیقی دیگه نتونست این رو ادامه بده و فوت کرد. حالا من به دست میگیرم این پروژه رو و من ادامهش میدم و او به دست میگیره و حداقل مینیمم 66000 بیت رو سرایش میکنه و تمام داستانهای باستانی ایران رو در حقیقت نگارش میکنه در قالب نظم و شعر و به دست من و شما میرسونه که خوندنش بر ما واجبه، چون یک سند تاریخی به حساب میاد، علاوه بر این که یک سند ادبی هم هست. بگذاریم اگر دارید من رو در یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست ها جا نمونید و اگر قصد حمایت بیشتری رو در این زمینه داشتید میتونید از دکمه جوین استفاده بکنید و ممبر و عضو کانال پرژن پوئتری بشید. اگر هنوز اینستاگراممون رو فالو نکردید لطفاً همین الان فالوش بکنید، اینجا پست‌های جذابی براتون در نظر گرفتم و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که لینک همشون رو دارید با آدرس‌هاش می‌بینید و همیشه در دسترستون هستن برای اینکه بتونید محتواها رو ببینید یا اگر دلتون می‌خواست بین عزیزانتون که علاقه‌مند بهش هستن شیر بکنید و به اشتراک بذارید. اگر قصد همیاری به مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بکنید برای اینکه همیاریتون رو به دست ما برسونید. خیلی به ما کمک میکنه در اینکه روند در حقیقت آپلود پست ها و تولید پست ها رو سریعتر بکنیم و انقطاع نباشه بینش و سریعتر به دست شما برسونیم. خیلی خوشحالم که این پست هم همراه من بودید و امیدوارم همواره همراه من باشید. حتما پست بعدی شاهنامه رو ببینید چون تازه از پست بعدی شاهنامه میرسه به نقاط مهمش
دیگه شاهنامه رو خود فردوسی در دست میگیره و از اینجا به بعد سروده هایی است که اشاره میکنه به اینکه او چی میشه که شاهنامه رو شروع به سرایش میکنه و میره سراغ یک به یک شاهان و براتون تاریخش رو بررسی میکنه. پس امیدوارم تو پست های بعدی هم ببینمتون. به سلامت.